ببینید ما تو تاریخ حالا نسبتا معاصرمون چند تا شخصیت داریم که خیلی خواستن و یکی از اونایی که خیلی برام خواستن گراهام بله. چون این آدم تو موقعی زندگی میکرد که اگه تو جامعهش میرفتیم با آدم حرف میزدیم، اگه بهشون میگفتیم الان میتونیم از این جایی که الان هستیم با یه نقطه دیگه تو دنیا یا یه شهر دیگه حرف بزنیم، ارتباط برقرار کنیم، همه میگفتن که خب اگه من میخوام ارتباطی بگیرم با یه آدم دیگه حدوداً شاید 1 ماه طول بکشه تا این نامه‌ای که من می‌نویسم به دستش بره و تا اونم جواب بده 1 ماه، یعنی یه مکالمه رفت و برگشتی حدوداً حداقل 2 ماه زمان میبره. ولی اون لحظه بل این رو نپذیرفت و اینطوری شد که نه، من یه کاری میکنم که بتونیم اینو تو همون لحظه بلافاصله انجام بدیم. و اون لحظه هیچکس باورش نکرد، همه بهش خندیدن، گفتن که خیلی غیر ممکن به نظر میرسه. ولی بعدش وقتی اولین مکالمه تلفنی برقرار شد دیگه هیچکس نتونست بخنده. این اتفاق افتاد بعدش و همینطور میخوام بگم که نقطه هایی داریم توی تاریخ که دیگه برگشت ناپذیره. اولین باری که تماس تلفنی برقرار شد، اولین باری که کامپیوتر اومد، اولین باری که اینترنت اومد و رسانه‌های اجتماعی گسترش پیدا کردن و یکی از این نقاطیه که هوش مصنوعی به دامنه دسترسیامون اضافه شد. فکر می‌کردم که چه سالی بود که تو ذهنم باشه که مثلا یادم بیاد که از این فضا ببینم که دارن استفاده میکنن مردم، یا حتی خانوادم که مثلا من خب برادر بزرگتر دارم استفاده کرده باشه از این موقعیت و اینا. فکر کنم مثلا سال 85 84 بود که مثلا من خودم 7 8 سالم بود. بعد مثلا میدیدم که داداشم استفاده میکنه از اینترنت و اینا، که اون موقع اگه نمیدونم یادتون بیاد یا نه اینجوری بود که باید با خط تلفن وصل میشدی. یادتون میاد؟ دقیقا صداش داره پلی میشه ذهنم. آره باید با خط تلفن وصل میشدی. بعد اینجوری بود که وقتی هم که با خط تلفن وصل میشدی کلا تلفن قطع میشد و فقط این اینترنت اون تایم جواب میداد دیگه. بعد خیلی عجیب غریب بود. خلاصه که اینجوری برای همین امروز علیرضا رو دعوت کردیم و قراره باهاش در مورد همین فضا صحبت کنیم، با توجه به اینکه داره توی این رشته تحصیل میکنه و اینجوری. یه ذره خودتو معرفی کن علیرضا. سلام، علیرضا هستم، رشته کامپیوتر تحصیل میکنم. یه دانش جزئی در این مسائل داریم، حالا که اینجا با دوستان به اشتراک میذاریم شاید که به کار بیاد. بعد آره مرسی. من حالا یه سوالی که از کل میپرسم. من خودم خیلی طرفدار سیستم عامل اپلم. شما چین؟ سامسونگ یا اپل؟ از آدم درست این سوال کردی. تو یا سوالی پرسیدی که اصلا یه موضوع جنگ و بحث توی حوزه کامپیوتر. طرفدار خودشون داره. آره دقیقاً. حالا سامسونگ که میگیم اندروید و آی او اس. من خودم اندروید رو همیشه ترجیح میدادم. چون حالا حتی اینجوری بگم که نه اینکه مثلا یکی خوبه یکی بده، هر کدوم کاربری‌های خودشونو دارن، نوع ساختار خودشونو دارن. من خودم اندروید رو ترجیح میدم برای اینکه بر پایه حالا اون سیستم لینوکس، حالا مهم نیست درباره‌اش زیاد حرف نمی‌زنم، ساخته شده و یه حالت به قولی اوپن سورس تر داره نسبت به آی او اس آیفون یا حالا اپل. درسته بگیم که اون یه سیستمیه که بسته تره، کاملا زیر نظر شرکت اپل و شما هر کاری بخواید، یعنی به طور مثال بر اندروید شما میتونید سیستم عامل اندروید خودتون بسازید، ولی آی او اس همچین کاری به شما نمیده. برای یه کسی که میگم مثلا من علاقه زیادی به کامپیوترها داره و مخصوصا کامپیوتر در سطح پایه، در سطح سیستم عامل و اینا، من همیشه اندروید رو ترجیح میدادم. ولی خب بازم میگم از لحاظ کاربردی حرف بزنیم بستگی به آدمش داره. آره خیلی از سیستم عامل آی او اس آیفون استفاده میکنن چون
رابط کاربری بهتری داره، بهتر یعنی قابل استفاده تره برای همه، راحت تره، دسترسی بیشتری داره. بیشتر از سلیقه تو دیگه. تو چی فرضا؟ ببین میخوام اگه یه تشبیه بکنم که بهتر متوجه شیم، منم تا حد زیادی با علیرضا موافقم. مثلا میتونیم تشبیهش بکنیم به موتور یه ماشین. اگه شما ماشین ها رو به طور عمومی نگاه بکنیم، مثلا کاپوتشون رو بالا میزنیم نگاه میکنیم، دو دستن، یا شما همه جزئیات رو میبینی یا یه سری برنده هستن که این موتور رو میبندن، کاور میکنن و فقط خود نمایندگی اون برند میتونه بازش بکنه. این دقیقاً میزان دسترسی آدما به iOS و اندرویده. دسترسی به اندروید بازتره، به iOS خیلی بسته تره و من خودم هم به شخصه اندروید رو ترجیح میدم، چون میتونم کارهای بیشتری باهاش بکنم. مخصوصا حالا ما یه بخش عمده زندگیمون تو ایران بودیم، خیلی از دسترسی‌ها برای iOS تحریمه ولی اندروید باز راههایی برای ورود بهش هست. برام فکر می‌کنم برای ما تو اون موقعیت اون مناسب تره، ولی حالا با کمال احترام به جفتتون من اپل رو ترجیح میدم. بعد حالا صحبت از همین هوش مصنوعی و اینا شد. من خودم اولین چیزی که باش آشنا شدم از هوش مصنوعی چت جی پی تی بود که همین الان هم دارم ازش استفاده میکنم و هی نسخه به روزترش هر سال داره ارائه میشه و خیلی هم خوبه، خیلی هم مفیده و میشه ازش استفاده کرد. شما چی؟ ما هم آره، خب طبیعتا اولین برخوردمون با هوش مصنوعی همون روزی بود که چت جی پی تی فراگیر شد، میتونستیم با ایمیلمون اکانت بسازیم و واردش بشیم و آره، ولی الان اون چیزی نیست که بیشتر ازش استفاده میکنم. حالا در ادامه خواستیم توضیح میدم. خب تو چی الیزا؟ نظرت چیه کلا درباره چت جی پی تی؟ آره خب بدون شک الان اگه دقت کنید تو جامعه دانشجویی که خودمون هستیم می‌بینی که 90% مواقع نگاه میکنه به کامپیوتر بچه‌ها همه در حال استفاده از این چت جی پی تی هستن برای کمک گرفتن برای درساشون، به سوالی دارن تو کلاس که کلا همه بازه چت جی پی تی. آره یه حالا نمیگیم برای تقلب یا همچین چیزی، ولی یه دستیار خوبیه در کنار مثلا همیار درسی شما باشه. به پشتیبان قلمچی توش داره که حالا درسته همیشه درست نیست، درصد خطا داره، ولی خب توی سری کارهایی که وقت شما رو میگیره، مثلا وقت تلف کنه، واقعا میتونه کمک کنه. نمیدونم یه سری منابعی برای جمع آوری کنه، سریع‌تر سرچ کردن تو گوگل باشه شاید. آره خب بعد تو میتونی یه ذره توضیح بدیم بهمون که اصلا ساختارش چجوریه و اینا، یه ذره فنی‌تر. ببینید درباره هوش مصنوعی، حالا کلمه هوش مصنوعی جلوتر بهتون میگم مثلا بیس این کلمه چیه، ولی خب کلا این چیزی که امروزه ما بهش میگیم هوش مصنوعی مدرن‌تر که تقریبا میشه گفت از 10 سال گذشته به وجود اومده، درسته ما نمیدیدیمش، استفاده نمیکردیم، ولی در حقیقت یه سیستم تحلیل و تفسیر داده است. یعنی یک سری مدل های الگوریتمی هم مثل خیلی اپلیکیشن های دیگه که حجم زیادی، خیلی زیادی داده های مختلف رو میگیرن و تحلیل میکنن و خب با توجه به اینا که حالا با استفاده از مکانیزم های خاصی که خودشون دارن، مثلا همین چت جی پی تی، چت حالا بذاریم که چت بات، جی پی تی یک نوع هوش مصنوعیه، یک نوع، یعنی یک مکانیزم ماشین لرنینگ بهش میگیم، ماشین لرنینگ یادگیری ماشین. همون فرآیندیه که ما به یک کامپیوتر یاد بدیم که از اون داده هایی که بهش خوروندیم یه نتیجه بگیره، خودش با استفاده داده های جدیدتر به قولی مثل انسان یادگیری کنه. چت جی پی تی مخففش میشه Generative Pre-training Transformer. حالا خیلی به کلمه‌هاش اهمیتی ندیم، یه 2 تا کلمه کلیدی مهم هست توش. یه جنراتیو به معنیه که این چت جی پی تی یا حالا اون هوش مصنوعی که پشتش هست میتونه با استفاده از اون درخواستی که ما بهش میدیم
برای ما یک سری حالا ساختارهای تولید کنه، اگه بخواد تکست باشه، متن باشه، عکس باشه، فیلم و صدا باشه، می‌بینیم که این توانایی‌ها رو نه تنها چت جی پی تی بلکه AI های جدیدی که اومدن تو بازار هم دارن. یک کلمه مهمتری که خیلی بیشتر درباره ساختارش، یعنی این ساختار هوش مصنوعی امروزی حرف میزنه، کلمه ترانسفورمر. بلوش سال 2012 اینا بود که میگم هوش مصنوعی وجود داشته از قبل. یه پرشی هم بکنیم حتی قبل این سال 2012 ما همین سیری مثلا آیفون یا کورتانای ویندوز اینا خیلی سال وجود دارن. منتها قبل از اینکه حالا یک کشف بهش نمیگیم، یه اختراع شاید، ولی انقدر در دسترس مردم نبوده، در دسترس نبودن و ضعیف‌تر بودن. شما مثلا از سیری چه استفاده میتونید بکنی، یا مثلا میپرسی آب و هوا چطوره و میرفت میگفت یه موزیکی راجبش. مثلا من همیشه مثلا از بچگی همه کمی تجربه رو دارن که بازی هایی که میکردیم، گیما، بازی های ویدیویی، یک کاراکترایی توشون هست که بهشون چی میگفتن؟ NPC ها، و اینا همیشه تو دیوار بودن. حالا خب ببین، میگم قبل از اینکه حالا این مرز رو حساب کنیم سال 2012 که حالا این ساختاری که وجود اومد، حالا هنوز نمیگم، ولی قبل از این به اصطلاح هوش مصنوعی که وجود داشته صرفا یه سیستم الگوریتمی بوده. من برای هوش مصنوعی امروزی هم گفتم یه سیستم الگوریتمیه که به انسان نیاز داشته برای اینکه این داده ها رو بهش یاد بده چجوری این داده ها رو پردازش کنه. یعنی بهش دستور میدن که اگه این موقعیت اتفاق افتاد تو این کارو بکن. آره، بهش میگیم سوپروایز پروگرامینگ یا سوپروایز ماشین لرنینگ، که کاملا بالا سرش انگار وایسری بهش میگی چیکار کن. خلاقیتش صفره، خلاقیتی نداره یا پردازش یا تحلیلی نداره. تحلیل بهتر شاید، چون خلاقیتی هم الان توی هوش مصنوعی وجود نداره. چیزی به نام هوش وجود نداره، استنتاج نمیکنه. آره. بعد از سال 2012 یک سیستم های به نام نورال نتورک، شبکه‌های نورانی در دنیای کامپیوتر به وجود اومدن که از این شبکه‌های نورانی در واقع خصوصی ساختارهای برنامه نویسی شدن، یعنی با استفاده از منابع ریاضی، مبانی ریاضی و حجم زیادی از احتمالات، این ساختارها ساخته شدن که چت جی پی تی هم از یکی از این ساختارها به نام ترانسفورمر استفاده میکنه، شبکه نورانی ترانسفورمر. حالا دوست داشته باشید میتونم بیشتر براتون بگم، ولی در کل اینه که اینجوری بگم کلمات کدگذاری میشن، هر کلمه کدگذاری میشه و به شکل یک نمودار سه‌بعدی در یک نمودار سه‌بعدی جاگذاری میشه و خب کلمات با استفاده از ارتباطات بین این کلمات این جایگذاری‌هاشون مشخص میشه و این اتفاق همزمان انجام، برای همین سریعه. برای همین شما یه پرامپت، یه جمله می‌نویسی، دستور می‌نویسی، خیلی سریع جواب به شما برمیگرده. به صورت همزمان این کار انجام میشه و یه سری داده برمیگرده، یه سری داده گرفته میشه و شما حالا متن، عکس، هر چی بخوای تحویل میگیری. یه چیزی برام خیلی چیزه، مثلا این پردازش سریع نیاز به نمیدونم مثلا چه میدونم توی کامپیوتر بخوای یه پردازش تصویری یا هر داده ای رو سریع پاسخ بگیری و بتونه به جزئیات و کیفیت بده، مخصوصا مثلا توی پردازش تصویر به یه سیستم خیلی قوی نیاز داره. بله. و این به نظرم تو کسری از ثانیه جواب با دیتیلی بهت میده که هیچ هنرمند انسانی و کسی که بهتر از هر کسی تو رو میشناسه نمیتونه اونقدر به جزئیات بگه، حداقل تو اون زمان نمیتونه بگه. این یه سرعت خیلی بالایی میخواد که به نظرم تجهیزات خیلی سنگینی پشت این قضیه هست که ما راحت ازش استفاده میکنیم. بله واقعا دیتا سنترهای بزرگی وجود دارن. همین شرکت اوپن ای آی که سازنده چت جی پی تی، خب دیتا سنترهای بزرگی هستن اونجا، سرورهای خیلی قوی، واقعا ابر کامپیوتر، ولی نمیدونم بتونی بهش بگین ابر کامپیوترهای در سطح ابر کامپیوتر هست یا نه، ولی خب سرورهای بسیار قدرتمندی وجود دارن که پردازش اطلاعات رو انجام میدن و خب سرتاسر جهانن. شما میبینید چقدر سریعه. حالا شما یه دستور رو میزنی، شاید این دستور شما مثلا فرستاده باشه، مثلا اینجا شما تو ایران یه چیزی میزنید رفته کانادا، اونجا کانادا فرستاده برای شما، دیتا سنتر مثلا کانادا بوده. اینجوری انقدر گسترده است این شبکه. یه چیزی هم که خیلی جالبه، اگه دقت کنید خودت هم تو اول صحبت ها میگفتی،
ما تصورمون از این اینترنت و کلا فضایی که اطلاعات میره و برمیگرده تو ارتباط یه فضای ابرگونه است که مثلا ما به یه نحوی باهاش متصل میشیم، یه چیزی توی یه جایی که وجود نداره انگار تحلیل میشه و ما برمیگرده. در صورتی که نه، این کاملا فیزیکیه. مثلا ما یک مدار بسته خیلی بزرگ در سرتاسر جهان درست کردیم و ما توی این بخشای این مدار قرار گرفتیم و فکر میکنیم این وجود نداره، در صورتی که نه، ما اومدیم توی این مدار داریم زندگی میکنیم. از این کابل‌های زیر اقیانوس، از مراکز پردازش داده، دیتا سنترها و حتی این دونه دونه کامپیوترهای ما که به هم وصل میشه، مثلا حتی کابل لند وصل میشه، با وای فای وصل میشه، به گوشی‌ها وصل میشه، همشون داره یه مجموعه بسته رو تشکیل میده. ولی مثلا تو بین آدما همیشه فکر میکنن که یه چیزیه که اون بیرونه، مثلا وجود نداره، فیزیکی نیست حداقل. بعد چند انواع داره؟ مثلا اولین سریش همون چت جی پی تیه، درسته؟ هوش مصنوعی. ببین حالا میگم هوش مصنوعی، عملا کلمه هوش مصنوعی خود اصلا یه بازاریابیه، یعنی کلاهبرداری. آره، چون میگم چیز به نام هوش وجود نداره. آره، چون مثلا به شما بگن هوش مصنوعی بیشتر جذب میشی یا بگم سیستم های الگوریتمی بر پایه آمار و احتمالات. آره، هوش مصنوعی، کلمه هوش مصنوعی همون میگم یه تبلیغاته و قبل از این هم مثلا وجود داشته. شما خیلی ناخودآگاه شما دیدی مثلا یه چیز داری حرف میزنی، فرداش میبینی این اینستاگرام مثلا اون آورده برات درباره همون. آره، این خیلی عجیبه، یوتیوب برات اومده. این ببین همون سیستم های تفسیر تحلیل داده است. این حرف شما رو میگیره، حالا میگه آقا این کلمه کلیدی اینجا بوده. با اجازه کی؟ چجوری اصلا اینو دریافت میکنه؟ شما وقتی برنامه رو نصب میکنی بهش اجازه استفاده از صوت تو میدی، استفاده از تصویر تو میدی و اینجوری نیست که مثلا هم تمام زمان از شما فیلم بگیره و صوت بگیره، ولی خب اینجوری نیست که کسی اون پشت نشسته باشه در حال گوش کردن باشه. همین یه کامپیوتر، یه سیستم تحلیل داده است که اینا رو میگیره، یه سری کلمه کلیدی ازش پیدا میکنه. خیلی عجیبه. بعضی وقتا تو اصلا بیانش هم نمی‌کنی، تو ذهنته. به خدا جدی دارم میگم. مثلا تو اینستاگرام خیلی برای من اتفاق افتاده این موضوع، یه چیزی تو ذهنم همینجوری بعد دارم مثلا نگاه میکنم میبینم چند تا پشت سر هم مثلا داره ریلز میاد از اون موضوع. به نظرم یه سری الگوریتما هست، مثلا تو 3 تا چیز رو با هم ببینی، 4مین چیزی که دلت میخواد ببینی اینه. یا مثلا تو قبلا یه جایی 3 ثانیه بیشتر مکس کردی حتی با اینکه لایک نکردی، این عکس رو مثلا یه ویدیو رو دیدی تا تهش، اینو شاید بتونن بررسی بکنن. ولی به نظرت چرا انقدر اهمیت میدن؟ مثلا میگه استفاده کننده اینا کمن، چرا باید این همه پردازشگر بذارن که برای دونه دونه این آدم‌ها شخصی سازی شده بررسیشون بکنن؟ خب سوال اقتصادی شد. سوال اقتصادیه واقعا، ولی آره به هر حال یک استایلی از مشتری نگه داشتنه. یعنی اگه هرچی اون یوزر تو بیشتر جذب محتوایی که تو داری بهش میدی بشه، 100% اگه مثلا تو اینستاگرام من یه چیزی بیاد که مثلا علاقه ندارم، سمتش نمیرم، کمتر میرم. ولی وقتی اون مطالبی میاد که من همیشه نگاه میکنم، 100% بیشتر جذب میشم، وقتم بیشتر تلف میکنم روش. درست وقتم. آره، داشتیم در مورد سریاش صحبت می‌کردیم که یه دفعه رفتیم جدی. خب حقیقت اینه که میگم چت جی پی تی کلمه بازاریابیه. میگم چت جی پی تی هوش مصنوعی کلمه بازاریابیه. چت جی پی تی هم هست. چت جی پی تی هم میگم جی پی تی یک نوع ساختار ماشین لرنینگه. میدونید چیه؟ مثل چون اولین بوده دیگه تو ذهن مردم ثبت شده. مثلا مثل اسنپ. خب تو ایران شما مثلا داری تپسی میگیری، ولی مثلا یکی میاد ازت میپرسه داری چیکار میکنی، میگی دارم اسنپ میگیرم. داری تپسی میگیری. میدونی اینم همونه. اگه بخوایم وارد جزئیات این بشیم که چه مدل به قول معروف حالا هوش مصنوعی هایی داریم، خیلی وارد بحث تکنیکال میشه. چون واقعا اینجوری نیست که مثلا جمینای یه نوع هوش مصنوعیه یا مثلا چت جی پی تی یه نوع هوش مصنوعی. در اینجا میگنجه یا نه؟ شاید بگنجه، چرا که نه. ببینید حالا به صورت کلی این چت جی پی این هوش مصنوعی که ما امروزه استفاده میکنیم در دامنه لیمیتد مموری ماشین لرنینگ، یعنی یه سری سیستمی که
دیتا رو میگیرن و با استفاده دیتاهایی که قبلا گرفتن تحلیل انجام میدن به شما جواب میدن. همین به صورت ساده سازی شد. و همین جوری که میبینی شما مثلا اگه از چت جی پی تی به عنوان دفتر خاطرات استفاده کنی میبینی که کم کم اطلاعاتت رو میگیره. و راجع به این یادتون باشه یه نکته بگم، مردم اصلا دارن استفاده های عجیبی میکنن از چت جی پی تی. من اصلا یه دوست دارم که با چت جی پی تی چت میکنه. این خوب نیست. اصلا چرا اینکه دفتر خاطراتت رو وارد اون بکنید خطرناک نیست؟ ببین در مورد خطرش یه ایمیل امنیت تو داشتن یا نداشتن یه ایمیله. آره خب ولی ایمیل دقت کن که شبکه یعنی ایمیل خیلی ایمنه، یعنی یکی از بالایی داره امنیت خیلی، چون زیر دست گوگل حالا جیمیل بگیم ایمیل یاهو اینا امنیت بالایی دارن، یه جوری که اصلا شما ایمیل رو نمیتونی هک کنی. مثلا کسی که متخصص امنیت اینا بگه ایمیل هک کنی نمیشه. حالا قبل از اینکه اصلا چت جی پی تی بیاد، خب مثلا هر سوالی اگه بود یا مثلا به یه مشکلی آدم میخورد مستقیم میرفت گوگل میکرد. ولی الان من خودم به شخصه مثلا یه جا گیر میکنم، اولین جایی که میرم سراغش دیگه گوگل نیست، چت جی پی تیه. حالا انواع به قول تو میگی که نگو هوش مصنوعی ولی اوناست. بعد یه سوال اینه که مثلا کجاها میتونیم آره از گوگل سرچ کنیم، کجاها با چت جی پی تی مشورت کنیم؟ ببین یه حقیقتی که هست، بالاخره به حال این چت جی پی تی گفتیم یه سیستم خیلی قوی میخواد و یعنی پردازش‌های سنگینی انجام بده. پردازش سنگین انرژی مصرف میکنه، انرژی زیاد، واقعا برق زیادی مصرف میشه و اون پسماند زیادی هم داره. برای همین مثلا میگم برای دفتر خاطرات استفاده نکن، یا اگه میتونی مثلا کمتر کن بهره وری از این سیستم رو در حدی انجام بده که مثلا میدونی مثلا چجوری بگم الکی نرفتی سراغش. اگه میتونی همین گوگل برو مثلا. یعنی وقتی میخوام استفاده کنیم اولویتمون این باشه که تحقیقات محلی و گوگلیمون رو بکنیم. آره. اگه به جایی نرسیدیم و سوالمون ارزش آلوده سازی محیط زیست رو داشت. آره واقعا. چون حالا آخه چرا؟ آخه خب این بر خیلی راحت تره تا گوگل، راحت تره، سریع تره دقیقاً. ولی خب اون طرفم دارم به شما میگم انرژی که مصرف میشه شما اصلا فکرشو نمیتونید بکنید، خیلی زیاده. عدد دقیقشو میتونید سرچ کنید ولی مقدار خیلی زیادی برق مصرف میشه. اما خب تولید برق پسماند داره، همون پسماند حرارتی که دیتا سنترها میدن خب زیاده. اگه اینقدر مضره چرا اینقدر داره انواع مختلفش تولید میشه؟ در دسترس عموم قرار میگیره. همون دیگه در اساس عموم قرار میگیره ولی کاملا در اساس عموم نیست. چرا دیگه؟ مثلا نسخه های پلاسش که حالا باید پول بدی و بخری اونا رو دیگه. پس یک دلایل این که هزینه داره، هزینه مثلا نگهداری و آخه مثلا این چه دسترسی بیشتری بهت میده. من مثلا چیزی که میدیدم توی رایگانا شما دسترسی حالا چت تا یه حد خوبی داری ولی میخوای فایلی بفرستی، عکسی درخواست بکنی معمولا مثلا محدودیتی داره، روزی یه دونه از 16 ساعتی ولی توی پلاسش اونم محدودیت داره ولی محدودیتش زمان بیشتری میخواد. اون محدودیتی گذاشتن یکیش بحث مالی اقتصادی هستن، هیچ پول بدی شما هست. یکی دیگه‌ش هم هدفش اینه که واقعا یکم این مصرف انرژی رو بهره وری کنن. چون میدونیم اگه من بخوام مثلا 4 تا فایل بفرستم یا چت جی پی تی آره بس کن دیگه نفرست، چون پردازش اون فایل و اونا به قول انرژی بیشتری میگیره. نظر این چیز خوبیه اینکه مرزی بذارن جلوی مصرف. آره. چون اگه از دید یک مصرفگرای تمام عیار بگیم خب 100% دوست دارید تمام وقت استفاده کنی از این، ولی باید تصویر بزرگتر نگاه کنه دیگه. مثلا چرا باید برای تهیه زرش پلو بری از چت جی پی تی بپرسی؟ گوگل میکنی یا یوتیوب دیگه. من مثلا میبینم توی فوتبال دارن همه از وی ای آر استفاده میکنن و قبلا اینطوری بود که وی ای آر کامل شخص محور بود و بعد شد نیمه هوشمند. یعنی مثلا توی یه مقدار آفساید گیری، توی یه سری تکنولوژی اینکه مثلا میخوان خط دروازه تعیین کنن گل شده یا نه، اینو خیلی استفاده میکنن چون اصلا دیگه به چشم هم اعتمادی نمیکنن، هر چیزی که اون بگه است.
چرا به طور کامل داور رو حذف نمی‌کنن و از اون استفاده نمی‌کنن به نظرت؟ قبل اینکه یه جواب قرص و محکم بخوایم به این بدیم، باید دقت کنیم به یک چیزی. هوش مثلا دیتا ساینس، علوم داده که اون حوزه تحصیلیه که میشه بر هوش مصنوعی اینا، ما وقتی وارد این بازه میشیم 2 مبحث پایه کاره. یکی انفورماتیک یعنی کامپیوتره، یکی آمار احتماله. و اینجوری بگم جوابی که هوش مصنوعی ها بازم بگیم چت جی پی تی به ما میده درست ترین جواب نیست، محتمل ترین جوابه. یعنی احتمال اینکه نظرش درست باشه بیشتر از اینکه غلط باشه. احتمال اینجوری در نظر، احتمال اینکه این کلمه بعد از کلمه قبلی بیاد بیشتره. اینجوری در نظر بگیر. کلمه آخه تو پردازش تصویر چجوری کلمه این کار کنه؟ پردازش پیکسل. همه اینا میام به صورت جزئی و کاملا بر پایه احتمالاته. برای همین حالا ما میگیم مثلا توی وی آر چرا استفاده نمیشه، چرا کامل استفاده نمیشه. برای اینکه اولا ما یه حجم داده خیلی زیادی نیاز داریم که به خودش بدیم که یاد بگیره آقا در این شرایط اینجوری باید باشه. مثلا احتمالات رو در نظر بگیره همه. درصد خطا هم میتونه، درصد خطا 100% زیادی خواهد داشت اولش تا وقتی اون یادگیری به حد زیادی برسه. برای همین همیشه اون حضور اون انسان برای کنترل نیاز هست، اون داور باشه. البته اینکه هیچ وقت به اون مرحله نرسیم نه 100% میتونیم به اون مرحله برسیم، ولی آیا نیازی هست؟ نه، دلیلی نمیبینم واقعا باوری از کار بیکار کنیم به خاطر اینکه بیا یک چت جی پی تی نه هوش مصنوعی کار برات انجام میده. چیزی که می‌خواستم بپرسم اینه که حالا خیلی این سوال رایج شده، اینه که ما از این استفاده بکنیم و اوکی باشیم و خوشحال، چون مثلا کار رو راحت میکنه دیگه، یا اینکه نگرانش بشیم، چون خیلی حوزه‌ها هستن که میترسن شغلشون رو از دست بدن. الان کمیته داوران نگرانه، یا مثلا برنامه‌نویسای عمدهشون خیلی نگرانن، یا مثلا چرا نیاز داری که کارمند بانکی اونجا باشه در 10 سال دیگه. ببین اوایلی هم که اصلا چت جی پی تی معرفی شد مثلا همه شروع کردن او شما که تو حوزه کامپیوتر تموم شد، ببند برو، اصلا برو رفتگر شو، کارتو چت جی پی تی گرفت، تموم شد، خداحافظ. بعد مثلا طرف میبینی روشن خاموش کردن کامپیوترش مشکل داره، نمیتونه، ولمون کن. ببین همون موقع کی برد کرد؟ اونی که به جای اینکه بشینه قصه بخوره، غر بزنه، یاد گرفت از این استفاده کنه و ازش استفاده کرد تو شغل کار خودش. کسی که برد دستیو کرد اون بود. مثلا به نظرم فقط یه نوع پیشرفت تکنولوژیکیه که فقط سبک رو عوض میکنه، 0 و 1 ایجاد نمیشه تا حد زیادی. مثلا چه میدونم اگه قدیما یادتون باشه تو سطح شهر کامل شما تاکسی خطی خیلی میدیدی، الان هم حالا تعدادشون خیلی کمه، عمدتاً تاکسی اینترنتی شدن. یا نمیدونم توی این مسائل تغییر توی سبک کاریه، اینطوری نیست که چیزی از بین بره. الان هم خب کسی ماهیتشون به قول من، آره مثلا میتونه یاد بگیره اینو اصلا بالاخره تویی که توی بانک میخوای تصمیم بگیری راجع به موضوع، تو باید اون هوش مصنوعی بخش مربوط به بانکش رو تو باید بهش آموزش بدی، قوانین رو مدیریت بکنی. فقط به نظرم سرعت رو بالا میبره. یا مثلا آدمایی میبینم که قبلا کسی میخواست مقاله بده، پایان نامه بده، خیلی طول میکشید، 6 ماه 1 سال مورد داشتیم 2 سال. یعنی الان مثلا توی 3 ماه شاید طرف یه دونه 2 تا مقاله رو راحت میتونه بده، با مثلا خب یه بخش زیادش بررسی دیگه، بری تحقیق کنی فلان کتاب منابع، تو بری دونه دونه بگردی فلان فصلش چه نظری داده این آقا یا این خانم هر فرد. ولی الان اون بررسی رو برات میکنه و میگه بفرمایید، فقط زمان رو میخره برات. پس لزوما معنیش این نیست که از بین میره و ترس بیهوده‌ایه. بعد به نظرتون آدمو تنبل میکنه یا چجوری؟ من به نظرم باعث تنبل شدن میشه. این سوال همون سوالی که آیا بازی کامپیوتری باعث خشونت میشه بین جوانان؟ میتونه بشه، میتونه باعث تنبلی بشه. یه سری ما که نه، این بستگی به ظرفیت آدم، ولی دقیقاً هر جا کارمون به ظرفیت میکشه داریم باخت میدیم دیگه. مشکل انسانیه. به کامپیوترها گیر ندید. کامپیوتر یه سری دستورات 0 و 1 که کار خودش همیشه انجام میده، اصلا
کاری هم به آدم نداره. ظرفیت خودتو باید دریابی. اینم از اپیزود امروزمون. خیلی ممنون. ممنون از اینکه ما رو دیدین. اگه نظری داشتین، سوالی داشتین، حتما برامون بنویسین و اگه دوست داشتین لایک هم بکنید دیگه. مرسی. تا اپیزود بعدی. خدافظ.